سلام دوستای گلم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. خیلی خوب دوستان، من اینو تیکه جلو و تیکه پشت رو آماده کردم. الان میخوام سرشونه ها رو به هم دیگه وصل کنم و اون یکی سرشونه ها رو که بهتون گفتم که این کار رو لبه کارا رو پر کنید. الان لبه سرشونه منو پر کردم، اون برشم پر کردم. کاری که من با بکنم فقط این دوتا رو به هم وصل میکنم. با حالت وارونه قرار میدم کار رو. کار من تیکه جلو و پشت نداره، دوتا رو شبیه هم کردم و این دور اینو میخوام کشباف ببافم بعدن. حالا فعلا سرشونه این، بعدن بقیه کارو با هم میریم جلو. الان این تیکه سرشونه است، اینم تیکه سرشونه است. به این صورت کنار هم دیگه قرار میدم. ببینید این دوتا چسبیده است. این تیکه اینجا رو من مثلا اون دوخت رو انجام میدم، میام اینو وصل میکنم با اون نخ و سوزن اینجا قشنگ روبرو هم دیگه صاف. اینجاهاشو حتما روبرو هم دیگه قرار میدیم. این تیکه سرشون است. یه سوزن میاریم و کارو به هم وصل میکنیم. خب یه سوزنی رو نخ کردم، پایینشو گره میدم و الان میخوام اینجا که سرشون از دقیقاً اینجا و اینجا، من اینا رو گوشه‌های کارو کامل پر کردم، دقیقاً اینجا که به هم وصل هست و به هم وصل میدوزم. اگه اون کت ایرلندی اولی رو دیده باشین دیگه، جاهایی که به هم وصل هست و من همینجور به هم وصل میدوزم، کوک میزنم، مثل وقتی با نخ و سوزن چیزی میدوزیم به این صورت. فقط این تیکه که فضا داره، من این تیکه رو باز فضا رو پر نمیکنم و بافتش رو انجام میدم. فعلا اینو میدوزم. اینجا که رسیدم این فضای خالی، دوباره همون بافت رو انجام میدم. این بافتم که فقط شبیه زیگزاگ هست و ما نخ از زیر این دوتا رد میکنیم. خب الان اینجا سوزن رو وارد میکنم داخل اون نخی که اونجا هست و نخو هم از زیر اون نخ هم از زیر این نخ رد میکنم. حالا ویدیوی بیشتر از این مدل بافتن براتون میذارم. بافت آستینش رو من متفاوت بافتم، با قلاب بافتم. بافت آستین قلابی هم خیلی راحت هست و بازم آستینش رو من بافتش رو یه دست نبافتم. این لونه زنبوری ها رو شبیه همین لباس که البته که اینجوری خوشگل تر هست و یه دست بافته بشه، به خاطر این کار این مدل کار و خیلی هم راحت تر هست دیگه. نیازی نیست یه کار کاملا موازی و لونه زنبوری هامون اون بافته، نمیدونم حالا لونه زنبوری درست میگم، کاملا موازی باشن. به خاطر همین کار خیلی راحت هست. بچه من اینو تا آخر به همین صورت فقط کوک زدم. این تیکه وسطشو از نخ به اون صورت بافتم. برای اون یکی سرشونه هم دقیقاً همین کار رو انجام میدیم. این یکی سرشونه رو من الان بافتم. خب این نخو این ته گره میدم که کارم باز نشه و این کار رو من سعی میکنم ویدیوها رو جایی که خیلی مهم نیست و سخت نیست، یعنی مثل همین اول ویدیو تا الان، رو حالت دور تند میذارم کار رو، به خاطر اینکه وقت ویدیو گرفته نشه و اینکه ویدیو کسل کننده نباشه. ولی اگه باز هم به هر دلیلی سرعت براتون بالا بود، از تو تنظیمات بالا میتونید سرعت رو تغییر بدین و سرعت رو کمتر کنین. حالا بریم با هم دیگه آستین رو درست کنیم. برای آستین پفی هم دیگه وقتی تیکه جلو و پشت رو بافتین دیگه همون کاغذ رو مثل من بیارین به عنوان آستین ازش استفاده کنین. ولی خب من دیگه یه آستین رو بافتم به خاطر اینکه الان که دوتا سرشونه رو به هم دیگه وصل کردین، شما میرین لباس رو میپوشید. از اونجایی که من این لباس رو گفتم اوورسایز هست که برای من 22 سانتی متر بیشتر از اندازه دور باسن هست، پس این لباس هم اگه مثل من اوورسایز درست کرده باشین که اوورسایزش هم خوشگل هست، الان که سرشونه رو به هم وصل کردین، کارو که بپوشین از سرشونه‌تون افتاده کار، که برای من از اون تیکه‌ای که دیگه کار افتاده از سرشونه، یعنی آستین افتاده، از اون تیکه متر رو میذارین تا اینجای کار اندازه گیری میکنین، اندازه‌شو کشباف کار رو ازش کم میکنین، این تیکه رو که 5 سانتی متر و نیم هست. یعنی از جایی که آستین لباس رو بافتین، از جایی که سرشونه رو دیگه به هم وصل کردین، کار رو میپوشید، از اونجا اندازه میگیرین تا مچ دست تا جایی که میخواین آستینتون باشه و 5 سانتی متر و نیم کم میکنین. من 48 سانتی متر بود کل کارم از اونجایی که دیگه چون از سرشونه کامل افتاده بود، متر از اونجا تا مچ دست که جایی که خواستم بلندی لباس باشه گرفتم 48 سانتی متر بود. 5.5 سانتی مترش کم کردم، شد 42.5 سانتی متر. خب الان این 42.5 سانتی متر میشه بلندی لباس من. خب من اندازه واقعی براتون در میارم که متوجه بشین چی کار کردم. خب بلندی لباسم رو که 42 سانتی متر هست، از اون بالای کارم 42 سانتی متر میام پایین. خب من الان کشباف رو ازش کم کردم بچه‌ها.
خب 42 سانتی من متر دارم، چون البته خطکش داشتم نمیدونم کجاست دیگه، فعلا با متر کار میکنم، به خاطر همین باید چند تا اندازه 42 سانتی متری بگیرم. خب 42 سانتی متر علامت زدم و اینا رو از اینجا وصل میکنم. خب کارو نمی‌نویسه. خب این بچه این میشه بلندی لباسم. آستین ما تاج آستین نداره، یه خط صاف هست که از اونجایی که لباس ما افتاده سرشونه یا هر جا هست تا پایین کار، این میشه بلندی آستین. خب از همون جایی که سرشونتون افتاده که متر گذاشتین اندازه گرفتین تا آرنج رو هم در نظر بگیرین و اندازه تا آرنج رو هم برای ما مشخص میکنیم. برای من از اونجا تا آرنجم شده 18 سانتی متر. تا خط آرنج هم اندازه گیری میکنیم، برای من 18 سانتی متر هست و علامت گذاری میکنیم. ما از آرنج تا مچ دست رو میخوایم آستینمون پفی بشه، به خاطر همین ما او اندازه تا آرنج. متر رو روی سرشونه قرار نمیدیم. متر رو گفتم لباسا رو که سرشونه هاشو به هم وصل کردیم میپوشیم و اونجایی که اون لباسه هست دیگه چون اوورسایز هست، الان لباسمون از سرشونه افتاده و رو بازوامونه، از اونجا متر رو ما میذاریم اندازه گیری میکنیم. دو تا اندازه میخوایم، یکی اندازه همونجا تا آرنج هست، این میشه اینجا خط آرنج ما هست، آرنج. اینجا هم خط مچ هست، مچ دستمون هست. تا اینجا رو ما مشخص میکنیم. حالا اندازه دور حلقه آستینمون رو هم مشخص میکنیم و متر رو نمیذاریم دور حلقه آستین، متر رو میذاریم همون جایی که الان آستین ما افتاده زیر سرشون، یعنی دور بازو میذاریم، ولی نچسبونید متر رو به بازو. متر رو به اندازه دور بازو کارو گشاد میگیریم، چون ممکنه این کارم یه ذره خودش رو جمع کنه. حالا من 35 سانتی متر در نظر گرفتم، متر رو با 4 تا انگشت به این صورت 4 تا انگشت گذاشتم لای متر. متر رو همون جایی که دیگه لباسم کامل تموم شده به اندازه رو گرفتم برای مچی گذاشتم، 4 تا انگشت، یه ذره انگشتا دستام اونجوری باز کردم، کامل چسبیده نبود. این اندازه‌ای است که من برای این آستین در نظر گرفتم. کاری که اندازه‌ای که من در نظر گرفتم 35 سانتی متر بود با 4 انگشتی که کاملا هم به هم دیگه چسبیده نبودن. نمیدونم 34 بود یا 5 بود. آره 34 سانتی متر بوده برای من. فکر کنم 35 هم بود نه 34. حالا من اینجا 34 در نظر گرفتم، ولی فکر میکنم من 35 سانتی متر کار رو در نظر گرفتم. خب 35 سانتی متر هست، ولی میگم اینجا 34 در نظر گرفتم. شما یه ذره هم گشادتر باشه هنوز، یعنی متر رو میذارین همونجا و با 4 انگشتی که یه ذره هم فضا بینشون هست، یعنی 4 انگشت هم باز به هم دیگه نمیچسبونیم که نمیخوایم کارمون خیلی بالا تنگ باشه، میخوایم حدوداً وقتی کارو میپوشین فضا بینش باشه. به خاطر همین میگم با 4 انگشتی که با هم فاصله 4 انگشت متر میخوایم بذاریم، 4 انگشت رو اینجوری میذاریم. خب بعد 34 سانت برای من هست، از بالا تا پایین من 34 سانت رو مشخص کردم به این صورت تا بلندی آستینم مشخص کردم و الان اینا رو به هم وصل میکنم. خب تیکه بالای آستین و کاری فعلا باهاش نداریم، الان میریم تیکه مچ دست. خب برای اندازه‌گیری مچ دستمون رو اینجوری مشت میکنیم، این متر رو میاریم دور دستمون و کارو به این صورت، نه بازم چسبیده نمیگیریم، من به این صورت ببینید 28 سانتی متر دور مچم رو 28 سانتی متر گرفتم، گشاد نیست تنگ هم نیست، یه ذره هم آزاد هست. من 28 سانتی متر گرفتم. برای این کار ما از این خطی که برای من 34 سانت بود کل بلندی کارمون بود تقسیم به 2 میکنیم و خط وسط رو مشخص میکنیم. برای من میشه 17 سانتی متر، اینجا مشخص میکنم. این پایینم 17 سانتی متر، این بالا هم باز 17 سانتی متر و این خطا رو به هم دیگه وصل میکنم. وسط آستینم رو من مشخص میکنم. خب این وسط آستینم هست. حالا اندازه مچم رو 28 سانتی متر در نظر گرفته بودم، 1/2 اندازه مچ رو از این وسط آستین میرم به اون ور، 1/2 میام این ور. 28 در نظر گرفته بودم، 14 سانتی متر از این ور میرم اینجا علامت میزنم، 14 سانتی متر هم از اینجا میام و علامت میزنم. الان از اون بالا که آستینمون هست از این گوشه متر رو میذارم اینجایی که خط آستینم رو مشخص کردم و یه خط من به این صورت میکشم.
برای اون ورم همین کار رو انجام میدم. خب متر رو میذارم این گوشه آستین و تا اونجایی که 1/2 دور مچ اومدیم اینور، 1/2 دور مچ اومدیم چپ، 1/2 دور مچ هم رفتیم به سمت راست. اون بالای آستین رو به این پایین وصل میکنیم. خب الان این دور مچ ما هست، اینم بالا. اینا دیگه ما کاری به اینا نداریم، اینا دیگه اضافات کار ما هست، ما فقط با این تیکه کار داریم. خیلی خب بچه‌ها، من الان این تیکه رو قیچی میکنم برای اینکه کارم راحت تر باشه. این کاغذ از دست من دست و پا بره بیرون. خب الان ما با این تیکه کار داریم. خب ما خط وسط آستینمون رو مشخص کردیم. الان برمیگردیم خط آرنج. از خط وسط آستین تا این خط، این خط، اینجاها اضافاتی که ما کار نداریم دیگه. از اینجا تا اینجا رو تقسیم به 3 میکنیم. 16 3 تا 3 5 تا 15 میشه، تقریبا میشه 5 و نیم. من 5 و نیم اینجا زدم، جا 11. خب اینجا هم خط پایین رو هم از وسط آستین به این ور تقسیم به 3 میکنیم. اینجا هم میشه 14 3 4 تا 12 تا 4 4 12 3 5 تا 15 میشه، تقریبا میشه 4 و نیم. اینجا اومدم 8 9 میشه اینجا. برای این ور آستین هم همین کارو میکنم، اینو تقسیم به 3 میکنم. خب این وری بذارم متر، حالا انداز، آره درسته. خب 4 5 تا 15 تا اینجا 5 و نیم رفتم، جام 11. خب برای پایین کارم این تیکه رو بچه ها تقسیم به 3 میکنیم. 4 3 4 تا 4 و نیم رفتم به این صورت. حالا این خطا رو به هم دیگه وصل میکنیم. این خط رو به خط پایینش وصل میکنیم. این خط رو به خط پایین وصل میکنیم. حالا من اندازه‌ام خیلی الان دقیق در نیومدن، با ماشین حسابی هم باشه که دقیق در بیارم، ولی باز مشکلی نیست، کار درست در میاد. اینو هم به این وصل میکنیم. خب حالا ما کارو جایی که نمیخوایم قیچی میکنیم. خب الان آستین ما، این تیکش که اضافات ما، اول آستینمون رو مشخص میکنیم که آستین ما کجای کار ما هست. این همون خطیه که ما 1/2 دور مچ از پایین اومدیم، بعد به این گوشه بالای آستین وصلش کردیم. آرنج رو ببینید، ما حدودا نیم سانتی متر از هر کدوم این خطا میایم پایین، یه فلش میزنیم از این خط. خب چون ما میخوایم از اینجا شروع کنیم قیچی کنیم تا اون فلشی که زدم، یعنی این نباید از این جدا بشه، از اینجا تا اینجا، اینجا تا اینجا، اینجا تا اینجا. خب اول خط آرنج رو جدا میکنیم. خط آرنج رو اول جدا میکنیم. خب این خط آرنج بالای آستینمه، با بنویسیم که اشتباه نکنیم. بالای آستین خط آرنج. خب اینم که پایین آستینمه، اینم که وسط آستینمه. خب حالا ما این خط کشیایی که انجام دادیم و این بالای آستینمه، ببخشید. خب از این پایین که مچی آستین هست ما قیچی میکنیم تا به اون فلشی که گفتم. اون نیم سانت رو نباید کارو جدا کنیم، اصلا نباید. حالا میتونیم بازم برای اینکه مطمئن بشین کار جدا نمیشه، اونجا رو نوار چسبی چیزی بزنین که کارمون جدا نشه. الان ما این کار رو انجام دادیم، ما نیاز داریم زیر اینو یه کاغذی بچسبونیم. اینجا میذارم. خب با خطکش اندازه گیری میکنیم. از اینجا تا اینجا که میخوام اندازه بگیرم 5 سانتی متر و کارو میچسبونم. خب این 5 سانتی متر برای همش این کارو انجام میدم. یه چسبم میارم هی میچسبونم. خب این یکی
اینم 5 سانتی متر میارمش اینجا، باز میچسبونم کارو. برای اینم همین کار انجام میدم. 5 سانتی متر. شما اگه بخواید بیشتر، اگه بخواید پفی تر باشه میتونین بیشتر گشادی کار رو بیشتر کنین. دیگه همینو بچه‌ها، بین هر کدوم یه ذره اذیت می‌شدم، میخوام ویدیو هم طول میکشه دیگه. بین اینو 5 سانتی متر 5 سانتی متر میذاریم. خب اینم 5 سانتی متر میشه اینجا. با اینجا رو من چسب کاری کنم. اینا 5 سانتی متر بالا هم چسب دادم. خیلی خب، وقتی که ما بین اینا رو 5 سانتی متر باز کردیم، حالا یه ذره بعد چسب کاری میکنم اینا که شلوول نباشن. من باید چک کنم تو ویدیو مشخص باشه. خیلی خب بچه ها، الان یک کم به اندازه نیم سانتی متر از اینجا میام پایین، نیم سانتی متر فقط بینشون میذارم. کاری که من کردم تا اون آخر میرم. به این صورت. الان خط ما، خطی که الان میخوایم قیچیش کنیم میشه این. اونجا هست. اینم دقیقاً از همین خط هست. خب حالا قبل از اینکه کارو قیچی کنیم، خط آرنج رو هم بهش میچسبونیم. خب الان اونجا رو یه چسب من میزنم که این کار شلوول نباشه، خودش رو رها کنه. خب الان این گوشه آرنج رو با این گوشه آرنج میذارم این ور. ببینید یه ذره ازش بگی نگی زده بیرون، اشکال ندارم. من اینو که زده بیرون به این صورت میچسبونم. اون تیکه‌ای که زده بیرون رو این ور و اون ور رو به اندازه هم دیگه، این ور همون قد که اومده بیرون، اون ور هم رفته باشه بیرون. حالا ببینید این تیکه رو خط میزنم به این صورت، حالت اینجوری کج میرم تا خطم رو قطع کنه به این صورت. یهویی قطعش نمی‌کنیم اینجا به این صورت. من رفتم برای این ورم همین کار انجام میدم. ببینید از اینجا میرم تا خط رو قطع میکنه دیگه، میره اینجا. الان خط جدید ما میشه اینجا تا اونجایی که خط کشیدم، تا اونجا رو ما قیچی میکنیم. این هم میشه آستینمون. بعد تر مورد نظر رو روی اینا میچینیم و میدوزیم. ولی برای این من با قلاب استفاده کردم. من ویدیوشو میذارم الان برای اینکه ویدیو این یکی طولانی نشه. تو ویدیو بعدی طریقه وصل کردن این آستینم که اون موتیفاشو با هم دیگه وصل کنیم بهتون میگم، چون بافت آستینمون متفاوت هست و با بافتی که برای خود لباس استفاده کردیم کلا متفاوت هستش. من حتی شکلایی که برای آستین استفاده کردم من باز تغییر دادم، یکم همه رو نه ولی تقریبا تغییر دادم. خیلی خوب دوستان، اینم آستین ما. الان ما گل و چیزایی که میخوایم رو درست میکنیم، ولی برای چیدنش باید حتما یه ویدیو دیگه بگیرم و بهتون بگم چطوری اینا رو بچینید و همچنین چطوری به هم دیگه وصلش کنید. برای این یکی ویدیو فقط همینا کافی هست. ویدیوشو میگیرم، طریقه وصل کردنش رو، و تو ویدیوی بعدی براتون میذارم. امیدوارم که دوستش داشته باشین. اگه دوست داشتین منو هم لایک و سابسکرایب کنین. خیلی ممنونم ازتون. خداحافظ.